زندگی مانند یک مسابقه فوتبال میمانه. همچنانی که در مسابقه فوتبال همیشه نتیجه برای اکثریت مهم است، نه بازی خوب. در زندگی هم همچنان برای اکثریت نتیجه مهم است و نوع عمل کرد. مهم است که ما نتیجه بگیریم از کار خود. در فوتبال اگر یک بازیکن خوب بازی بکنه، یک بازیکن خوب همیشه روی از او فاول و خطا زیاد صورت میگیره. در زندگی هم همچنان روی آدمایی که خوب کار میکنه فاول یا خطا زیاد صورت میگیره. باید این ما متوجه باشیم. در فوتبال اگر یک تیم نتیجه بگیرد، همه به او میبالد، همه در او خود صحیح میداند. اما اگر یک تیم نتیجه خوب نمیگیرد، اولین کسی که مقصر دانسته میشود مربی است. در زندگی هم همچنان کسی که در رأس یک کار قرار دارد همیشه در شکست ها مسئول و مقصر دانسته میشود. اگر شما هم کدام جمله در ذهنتان میگرده میتونین اضافه بکنین. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.